سلام به شما همراهان عزیز و عاشقان شعر و عرفان. امشب میخوایم بریم سراغ یکی از عمیق‌ترین و رازآلودترین غزل‌های حافظ شیرازی. غزلی که تو ظاهر از می و عشق و معشوق سخن میگه، اما در باطن حرفی بزرگتر برای روح انسان داره. حافظ همیشه پشت واژه‌هاش رازهای پنهونی داره، رازهایی درباره انسان، عشق، حقیقت، ریاکاری، آرامش درونی، اون حس امنیتی که من و تو نیاز داریم که بتونیم معنی زندگی رو بهتر درکش کنیم. توی این غزل حافظ ما رو دعوت میکنه که به جای قضاوت دیگران به پاکی دل نگاه کنیم، به جای غرور عشق رو انتخاب کنیم، به جای ظاهر حقیقت رو ببینیم. پس اگر دلت میخواد چند دقیقه ای از شلوغی دنیا فاصله بگیری و با صدای حافظ همسفر بشی، با من تا پایان این ویدیو همراه باش. غزل 105 حافظ میگه: صوفی ارباده به اندازه خورد نوشش باد، ورنه اندیشه این کار فراموشش باد. آن که یک جرعه می از دست تواند دادن، دست با شاهد مقصود در آغوشش باد. پیر ما گفت خطا بر قلم صون نرفت، آفرین بر نظر پاک خطا پوشش باد. شاه ترکان سخن مدعیان می شنود، شرمی از مظلمه خون سیاوشش باد. گرچه از کبر سخن با من درویش نگفت، جان فدای شکرین پسته خاموشش باد. چشمم از آینه داران خط و خالش گشت، لبم از بوسه ربایان بر و دوشش باد. نرگس مست نوازش کن مردم دارش، خون عاشق به قدح گر بخورد نوشش باد. به غلامی تو مشهور جهان شد حافظ، حلقه بندگی زلف تو در گوشش باد. بریم با هم سراغ تعبیر و تفسیر این 8 بیتی از لسان غیب حافظ شیرازی. توی بیت اوله که حافظ میگه اگر صوفی، اگر اون عارف شرابو به اندازه از روی آگاهی بنوشه، گوارایش باد، نوشش باد. اما اگر از حد بگذر و گرفتار افراط بشه، بهتره که اصلا سراغ این کار نره. در ظاهر سخن از شرابه، اما در باطن حافظ داره درباره تمام خواسته ها و لذت های زندگی حرف میزنه. حافظ داره از اعتدال میگه، تعادل رو داره ستایش میکنه. میگه هر چیزی اگر با شعور و تعادل و صداقت همراه باشه زیباست، اما افراط حتی در معنویت انسان رو گمراه میکنه. توی بیت دومی که میگه آن که یک جرعه می از دست تواند دادن، دست با شاهد مقصود در آغوشش باد. کسی که بتونه حتی جرعه عشق، محبت یا معرفت رو به دیگران ببخشه، سزاوار رسیدن به آرزوهاشه. حافظ در اینجا بخشندگی روح رو داره ستایش میکنه. انسانی که نور و آرامش رو میان دیگران تقسیم میکنه، خودش به وصال حقیقت میرسه. پیر ما گفت خطا بر قلم صون نرفت، آفرین بر نظر پاک خطا پوشش باد. پیر و مراد ما گفت در آفرینش خداوند هیچ اشتباهی وجود نداره و خوشا به حال کسی که با نگاهی پاک عیب‌های ظاهری دنیا رو نمیبینه. یعنی اگرم عیبی هست اونا ظاهریه، من و تو میایم بهش میپردازیم. دنیا بر پایه نظم کلی چیده شده. اگر یه جا زشتی داری میبینی، این به خاطر اینه که شاید زاویه دید من و تو خرابه و در نهایت امر اون کل اشتباهی درش نیست، خطایی درش نیست. این یکی از این عمیق‌ترین پیام‌های حافظ. میگه جهان رو با چشم عشق ببین. اگر نگاه انسان پاک باشه، حتی نقص‌ها هم معنای الهی پیدا میکنه. شاه ترکان سخن مدعیان میشنود،
شرمی از مظلمه خون سیاوش باد. حافظ از معشوق یا حاکمی سخن میگه که به حرف بدگویان گوش میده و بیگناهان رو میرنجونه. اشاره به سیاوش یادآور بیگناهی و مظلومیتشه. حافظ هشدار میده که قضاوت ناعادلانه و شنیدن سخن حسودان میتونه انسان رو به ظلم بکشونه. گرچه از کبر سخن با من درویش نگفت، جان فدای شکرین پسته خاموشش باد. گرچه معشوق از روی غرور با من سخن نمیگه، اما من هنوز عاشق لبهای شیرین و سکوتش هستم. حافظ در اینجا عشق بی قید و شرط انسان رو نشون میده. عشق بلاعوض، عشق بدون چشم داشت. عاشق واقعی حتی از سکوت معشوق هم لذت میبره. چشمم از آینه داران خط و خالش گشت، لبم از بوسه ربایان بر و دوشش باد. چشمانم محو زیبایی چهره او شده، لبانم آرزوی بوسه بر شانه آغوش اونو داره، یارشو داره میگه. در ظاهر این بیت خیلی عاشقانه است، خیلی صحبت از معاشقه است، اما در عرفان معشوق نماد حقیقت الهیه. روح انسان مشتاق نزدیک شدن به زیبایی مطلقه. نرگس مست نوازش کن مردم دارش، خون عاشق به قدح گر بخورد نوشش باد. چشمان مست و زیبای اون انقدر دلرباست که اگر خون عاشقها رو هم بنوشی باز هم گواراشه. حافظ اقرار شاعرانه میکنه تا شدت عشق رو نشون بده. عاشق واقعی از رنج عشق فرار نمیکنه، چون همین درد رو مقدس میدونه. و در بیت آخره که میگه به غلامی تو مشهور جهان شد حافظ، حلقه بندگی زلف تو در گوشش باد. حافظ میگه من در دنیا به بندگی و عشق تو معروف شدم و افتخار میکنم که اسیر زلف و عشق تو هستم. این پایان غزل نهایت تسلیم عاشقانه است، تسلیم در برابر عشق، زیبایی و حقیقت. حالا بریم بعد از معنی و تفسیر بیت به بیت این غزل ببینیم پیام کلیش برای امروز من و تو چیه. چیزی که با شنیدنش دوست داریم از این هیاهو و شلوغی روزمره فاصله بگیریم. این غزل حافظ چیزی که برداشتمه بیش از هر چیز درباره نگاه انسانه. حافظ میخواد بگه دنیا همون گونه دیده میشه که دل ما میخواد ببینه. اگر دل انسان پر از قضاوت باشه همه جا خطا میبینه، اما اگر دلش پاک باشه حتی رنج و شکست ها هم خودش یک معنای عمیق پیدا میکنه. پیام عمیق این غزل برای انسان امروز اینه که در زندگی افراط نکن، دیگران رو زود قضاوت نکن، فریب حرف حسودا رو نخور، زیبایی رو با دل ببین نه فقط با چشم، و مهمتر از همه بدون عشق زندگی نکن. حافظ باور داره انسانی که عشق رو بشناسه حتی دردهاش نیز مقدس میشه. در دنیای امروز که آدم‌ها مدام درگیر رقابت و غرور و قضاوت هستن، این غزل دعوتیه به مهربانی، تعادل و عاشقانه زیستن. و بعد از این پیام کلی، اگر تویی که نیتی در سر داشتی، نیت کردی و برای شنیدن فال این غزل اینجا هستی، اینو باید بگم که ای صاحب فال، با زبانی آروم اما عمیق حافظ داره بهت میگه که دلت این روزا بین عقل و احساس سرگردونه. گاهی میخوای همه چیز رو رها کنی و به آرامش برسی، گاهی هم درگیر فکرها و قضاوت‌های مردم میشی. اما حافظ اومده تا رازی رو بهت بگه. همه راه‌های زندگی رو با سختگیری و ترس نمیشه پیمود. گاهی باید به دل اعتماد کرد، گاهی باید جهان رو ساده تر دید. این غزل
نشونه اینه که در اطراف تو آدم‌هایی هستن که شاید حرفای نادرست یا قضاوت‌های تلخ درباره تو دارن، اما حافظ میگه به سخن مدعیان دل نبند. حقیقت تو زمانی آشکار میشه که صبر کنی. اگر این روزها از بیمهری کسی رنجیدی، بدون که سکوت او پایان عشق نیست. بعضی آدما دوست داشتن و بلدند، اما بیان کردنشو نه. این پیام نشونه اونه که به زودی نگاهت به زندگی تغییر میکنه. اتفاقی کوچیک یا دیداری ناگهانی تو رو از اندوه قدیمی بیرون میاره. درهای تازه‌ای به روی قلبت باز میشه، اما شرطش اینه که کینه‌های قدیمی رو رها کنی. و در ضمن حافظ بهت هشدار میده که افراط در هر کاری آرامش تو به هم میریزه. نه بیش از حد وابسته شو، نه بیش از حد سخت بگیر. تعادل همون رازیه که تو رو نجات میده. و نشونه دیگه که تو این فال هست اینه که تو بیش از اون چه که فکر میکنی نزد خدا عزیزی. بعضی تأخیرها توی زندگی نشونه فراموش شدن نیست، نشونه آماده شدن زمان مناسبه. اگر نیتی در دل داری، حافظ میگه با امید ادامه بده. راه تو بسته نیست، اما باید صبر، وقار و قلبی پاک داشته باشی برای ادامه مسیر. به زودی آرامشی به دلت میرسه که مدتها دنبالش بودی. آرامشی که نه از دنیا بلکه از درون خودت متولد میشه. به خدا یه روزی برای هممون شاید پیش اومده باشه، میبینی که بیرون دور و برت اتفاق خاصی رخ نداده، اما میبینی که به شکل عجیبی همه چیز سر جاشه. این فقط و فقط به خاطر تغییر نگاه به زندگیه. میبینی پولی وارد حساب بانکی نشده، ارثی بهت نرسیده، موقعیت شغلی سر راه نیومده، اما میبینی حال دلت خوبه با همون مشکلات سابق، ولی انگار تو قوی تر شدی، انگار بازی رو برای ادامه راه بلد شدی. و این بود پیام امروز. یه بار دیگه با همدیگه همسفر شدیم و یکی از رازهای شگفت‌انگیز حافظ رو با همدیگه شنیدیم. حافظ این شاعری که بعد از قرنها هنوز حرف دل انسان امروز رو میفهمه. اگر از این تفسیر و این فال لذت بردی، حتما این ویدیو رو با دوستات به اشتراک بذار و ویدیو رو لایک کن، چنل رو سابسکرایب کن. این کار تو به من انرژی میده. تا دیداری دیگه و غزلی دیگه از خواجه شیراز، دلهاتون پر از عشق و نگاهتون روشن و راهتون سبز. پوینده باشی و پایدار.